مراسم داوطلبی زمرد و پنجشیر برای اولین بار به طور قانونی با حضور مقامات امارت اسلامی در پنجشیر برگزار گردید. در مراسم این داوطلبی بیش از 150 تاجر ملی شرکت کرده بودند. تاجران و معدنکاران از اقدام امارت اسلامی در راستای معادن زمرد و پنجشیر ابراز خرسندی می‌کنند. همکنون 500 معادن زمرد به گونه قانونی در پنجشیر استخراج می‌شوند و 7000 معدنکار در این معادن مصروف کار شده‌اند. مسئولان محلی پنجشیر اعلان کردند که اخیراً مقدار 1244 گرید سنگ قیمتی زمرد این ولایت را که ارزش مجموعی آن بیش از 24 میلیون افغانی میشد به فروش رساندند. دفتر مطبوعاتی والی ولایت پنجشیر با نشر خبرنامه گفته است که در مراسم داوطلبی زمرد بیش از 150 تاجر ملی از پنجشیر و سایر ولایات حضور داشتند. محمد آقا حکیم والی ولایت پنجشیر گفته است این یک اقدام بی‌پیشینه است که برای نخستین بار در پنجشیر صورت می‌گیرد و افزود که این اقدام در راستای جلوگیری از فساد مالیاتی و تأمین شفافیت نهایتاً با اهمیت است. با گفته والی ولایت پنجشیر بیش از این زمرد پنجشیر به نام کشورهای منطقه در بازارهای اروپا و آمریکا به فروش می رسید، اما اخیراً در پروسه داوطلبی زمرد پنجشیر در فضای کاملا شفاف و قانونی به بهای بلند به فروش رسیده است. از سوی هم تاجران پنجشیر و برخی ولایت‌های دیگر کشور از این ابتکار رهبری ولایت پنجشیر اظهار خرسندی نموده و برای ادامه این روند تاکید کردند. محمد نعیم یک تن از تاجران ملی کشور در این برنامه گفته است بیش از این کار تجارت ما مثل قاچاق بود و زمرد ما در کشورهای دیگر به قیمت پایین به فروش می رسید و دولت پیشین در این مورد نیت نیک به مردم خود نداشت. فساد، زورگویی و دیگر موارد باعث شده بود که ما دچار مشکلات زیاد باشیم. کوشش از این داره که پروسه بسیار 100% شفافی داشته باشه و پیش روی ملت و پیش روی هیئت نصرالله ملکزاده رئیس اطلاعات و فرهنگ ولایت پنجشیر میگوید که حدود 1499 جعبه زمرد به 131400 دلار آمریکایی از طریق داوطلبی و بازرگانان داخلی کشور فروخته شده است. این برنامه داوطلبی با حضور مقام‌ها و کمیته‌های نظارت از کار معادن پنجشیر و شماری از بازرگانان در ولایت پنجشیر برگزار شده بود. در همین حال شماری از بازرگانان در پنجشیر با ابراز خوشحالی از این اقدام مقامات پنجشیر میگویند که روند داوطلبی برای فروش زمرد در یک فضای آزاد و شفاف برگزار شده بود. توانستیم ما به شفافیت زمرد خود به بولی برسانیم. بیش از این نیز 1244 جعبه زمرد تازه استخراج شده از معادن پنجشیر به ارزش 24 میلیون و 569 هزار افغانی فروخته شده بود. ملا شاملنگ روح الله معاون ولایت پنجشیر گفته است که این برای دومین بار است که زمرد پنجشیر در یک داوطلبی به فروش می رسد و بیش از 1499 گرید زمرد پنجشیر از طریق داوطلبی به فروش رسیده است. امارت اسلامی استخراج این زمردها را قانونی خوانده است و در اواسط ماه اسد سال 1402 کار استخراج معادن زمرد
در ولسوالی حصه اول پنجشیر را با گونه قانونی آغاز کردند. انشالله من بعد شروع به کارهای بعدی انشالله میشه. وزارت معادن و پترولیم امارت اسلامی در آن زمان اعلان کرد که با 200 معدنکار زمرد جواز فعالیت داده است. ملا شاملنگ روح الله معاون والی ولایت پنجشیر خاطر نشان کرده است که روند داوطلبی برای فروش زمرد پنجشیر به گونه رسمی و قانونی انجام شد و نیز در یک فضای کاملا شفاف و بهای بلند به فروش رسیده است. از زامبیا باشه با $2000 کس نمیگیرن. این کوالیتی داره، خوبی داره، چیزی بسیار بالا هستند. در این حال تجاران در پنجشیر با اظهار خوشی از این اقدام مسئولان محلی امارت اسلامی در پنجشیر میگویند که واقعا روند داوطلبی برای فروش این سنگ قیمتی در پنجشیر در یک فضای آزاد، شفاف و صمیمانه برگزار شده بود. محمد حسین، یک تن از معدنکاران در معادن پنجشیر، گفته است که تقریباً 3 هفته از شروع کار قانونی ما می شود. در هفته سوم این مالهای ما از معادن برآمده است و ما امیدوار هستیم که با زحمات بتانیم زمرد بیشتر به دست بیاوریم. از سوی هم شماری از بازرگانان از مسئولان امارت اسلامی خواهان جلوگیری از قاچاق سنگ زمرد به کشورهای دیگر و فروش غیرقانونی آن هستند. حاجی فیصل، مسئول اتحادیه فروشندگان سنگ‌های قیمتی پنجشیر، گفته است در حکومت جمهوریت سابق تماما معدن‌ها بند بود. نه اراده به نفع حکومت و نه به مردم داشتند. ارادهشان این بود تنها چیزی را که بند ساخته بودند مالیه دولت بود، اما جلو استخراج را گرفته نتوانسته بودند. قاچاق نیز میشد. محمد نعیم، یک تن از بازرگانان در ولایت پنجشیر، میگوید پنجشیر نامی زمرد دارد. حتی تا آمریکا می رود این زمرد. زمردی که از آفریقا می آید، قطرات آن مثلا به $1000 فروخته می شود، اما زمرد پنجشیر به ده ها هزار فروخته می شود. به اساس آمار ارقام امارت اسلامی 750 معدن زمرد در پنجشیر به ثبت رسیده است و از این میان 500 معدن آن فعلا فعال هستند و همکنون 7000 تن در این معادن مصروف کندنکاری هستند.